درود خدمت دوستان عزیز. امروز تصمیم گرفتیم که یه دونه مونوپاد یا نگهدارنده موبایل رو تعمیرش بکنیم. این ما سر کار با این فیلم میگیریم، دوستمون با این زحمت میکشه فیلم برداری میکنه و همینطور که میبینید این پایه نگهدارنده گوشی شکسته. این به این صورت اینجا متصل بوده قبلا و گوشی رو نگه می داشته، ولی خب دیگه از جای شکسته که دیگه نمیشه کاریش کرد و این دوستمون هم زحمت کشیده با چسب 1 2 3 خواسته تعمیرش بکنه و بدتر شده. خب میخواستیم که اینو بریم انجامش بدیم، ببینیم که به چه شکله. شما هم اگر یه همچین چیزی دارید و خراب شده، این ایده میتونه بهتون کمک کنه که شما هم وسیله خودتون رو درست کنید. خب اولین کاری که میکنیم متعلقاتش یه خورده کمتر میکنیم تا تو دستمون سبکتر باشه و هر چیزی هم هر پیچی هم که باز میکنیم میبندیمش سر جای خودش. دوستان من خودم این کار رو دارم برای اولین بار انجام میدم، اگر دیگه جایش اشکال داره منو ببخشید. خب این مشخصه که از این قسمت شکسته، یه مقدارم چسب داخل اینجا پیچش پر شده که من قبلا برداشتم قبل فیلم برداری اینو یه مقدار میله آهنی رو داغ کردم و این چسبا رو آب کردم و برداشتمشون. چسب 1 2 3 با میله‌ای که حرارت داده باشین میتونین از بین ببرینش. خب این چون اینجا شکسته من اینو دیگه سعی نمی کنم که نگرش دارم. ببینین که از یه طرف کاملا شکسته و دیگه نمیتونه نگه داره اینو. خب این هم که جدا شد، این قسمتی بود که به این وصل بودش. خب ما اینجا یه دونه مهره برنجی داریم و این غلطکی که میچرخونه و نگه میداره اینو. ببینید من میلر میچرخونم، اینم میچرخه. خب ما اینو که دیگه نمیتونیم احیا کنیم، بعد یه ترفند دیگه بزنیم که بتونیم اینو جور دیگه استفاده بکنیم. خب من اول بیایم 4 تا پیچو باز کنیم با هم دیگه. خب دوستان همینطور که میبینید این الان باز شدش، کار خاصی نمیکردش، این فقط اینو نگه میداشته روی اینجا که روی اون اینم روی دسته وصل بشه، چیز خاصی اینجا نگه نمیداشته. خب الان این به این وصله که اینو باید بازش کنیم. خب من یه انبردست برداشتم که بتونم اینو بازش کنم. خب مشخصه که این چسب داخل رزوه ها هم رفته و الان چیکار باید بکنیم؟ این مهره برنجی هم خیلی ظاهرا جنس نرمی داره که من یه مقدار با انبردست فشار آوردم، اینجاش خورده تغییر حالت داد به سمت مربع. یه چیزی زد به سرم. ما با همینطور که الان گفتم، اول فیلم گفتم، با حرارت میتونیم چسب رو از بین ببریم. با این فندک ها یه مقدار حرارت بگیریم به این مهره برنجی که این چسباش ول بکنه و چون حرارت میگیریم به این یه مقدار هم تغییر سایز میده، یعنی منبسط میشه و پیچ داخلیش که منبسط نشده راحت تر باز میشه. فقط این حرارت رو باید یه جور بگیریم که این پلاستیک رو اذیت نکنه. چه بویی هم میده. اوه خب باز شدش. بله خب این الان داغه.
بله این بودش این بودش که از زیر نگه داشته بود که این پایه هم می اومد روی این. خب حالا ما باید یه چیزی کلن جایگزین این کنیم. به نظرتون من چیکار کنم برای جایگزین کردن این؟ خب من قبلا از یه داکت شیاردار استفاده کرده بودم، یه هولدر برای گوشی خودم درست کرده بودم که بسته بودمش به مگنت که وصل میکردم به جاهای فلزی که آهنی که بتونم فیلم برداری کنم. من فکر میکنم از همون استفاده کنیم برای این، خیلی خوبه. خب دوستان این چیزیه که من توضیحش دادم، این داکت شیارداره برای بستن تابلوهای صنعتی حالا استفاده میشه که سیما رو داخلش میبندن. اینا چون دیواره هاش انعطاف داره، ببینید خیلی راحت میتونه تغییر سایز بده و گوشی رو نگه داره. تقریبا یه 7-8 سانت از این رو من ببرم که توی اون استفادهش کنیم. من این رسید به ذهنم، شما ببینید چیز دیگه به ذهنتون میرسه از اون استفاده بکنید. چون الان گوشیم داره فیلم میگیره، از این کیل کولر روکار به عنوان گوشی استفاده میکنیم، یه گوشی کوچیک. من میخوام که این گوشی رو به این شکل بگیره. خب ببینید این الان نگه داشته اینو. خب وقتی که بخواد فیلم بگیره، ما الان میخوام بدونم که این چجوری بسته بشه روی این پایه. خب این پایه خودش متحرکه به این سمت و اون سمت. ما الان به 2 طریق میتونیم ببندیم اینو. پایه قبلی خودش، فابریک خودش به این حالت بسته میشد، به اینجا، که این بتونه دوباره حرکت داشته باشه. ما هم میتونیم از اینجا ببندیمش، هم میتونیم به اینجا ببندیمش. خب این که برای نگه دارنده گوشی بودش، این از پایین بسته میشد به این و به اینجا. این مهره هم بسته میشد به اینجا. این فقط متاسفانه این پیچه خیلی کوتاهه. بیاین این روش رو اینو برداریم تا اینکه یه مقدار ارتفاع پیچ ما بیشتر بشه. خب دوستان این کارش ضربگیر بوده برای گوشی که ما الان کلا گوشی میخواد بیفته داخل اینو، دیگه احتیاج نداریم. خب الان یک مقداری ارتفاع بیشتر شد، الان مهره بهتر میتونه بگیره. آره الان کامل گرفتش. ولی یه چیزی که هست، این قسمت یه خورده برجسته است، این قسمت و این قسمت ها. من میخوام یه مقدار اینو بتراشم تا بهتر بتونه بشینه روی این. خب دوستان من اینو یه خورده سطحشو سنباته زدم، با سنباته رومیزی زدم. الان یه مشکل دیگه ای که هستش، من اینو میتونم از این پایین ببندمش، ولی میخوام که از بغلم بشه بستش. این سوراخ یه مقدار تنگه، اینو میخوام یه مقدار گشادترش بکنم. من عاشق این متاع کاجیم. خب دوستان رسیدیم به قسمت آخر کار، مونتاژ کردن. خب اینو میبندیم سر جاش.
این مهره رو هم از بالا میندازیم که اینو نگهش داره. ببینید چقدر پیچ اومد بالاتر، خیلی بهتر شد. خب من زیاد سفتش نمی کنم، به این دلیل که این مهره خیلی ظریفه، قسمت بالاش هم خالیه، برای همین با هم برده زیاد بخوام محکم بگیرمش جمع میشه و خراب میشه. این زیر این بسته میشد. دوستان این کار هیچ ربطی به برق ساختمان و برق صنعتی و اینا نداره. اگر دوست دارین که همه جور آموزشی توی کانال باشه، توی کامنت ها بهم بگین. درست کردن وسایل، حالا نمیشه گفت اختراع، ولی حالا مثلا ابداع، نوآوری، یه همچین چیزایی، من خودم برای خودم این کارا رو انجام میدم. اگه میخوایم فیلماشم توی کانال بذارم براتون جالبه بهم بگین. خب حالا این پایه رو ببندیم سر جاش. ما وسایلی رو نباید دور بریزیم، از هر چیزی باید تا اونجایی که کار میده استفاده کنیم. خب این الان میتونه به جهت‌های مختلف هم بچرخه. از اینجا هم میتونیم اینو بچرخونیمش. ببینید این میچرخه تا اینجا، بعد میتونیم گوشی رو اینجوری بالا و پایین کنیم. به نظر من خیلی عالی شد، خودم خیلی دوستش دارم. بالاخره کارو داره انجام میده دیگه، حتی از اون پایه قبلی هم خیلی مقاومتر و بهتره. خب بریم برای تستش. خب دوستان عزیز، اینم از انتهای کار. همینطور که میبینید این جاتی که نصب کردم گوشی رو کامل گرفته، به خاطر اینکه اینقدر دهنه داک باز شده، خیلی هم با فشار رو محکم گرفته. از قاب فابریک خودش خیلی بهتره و ببین به هیچ صورت هم نمیفته. و تنظیماتی هم که قبلا روی پایه قبلی انجام میشد الان هم انجام میشه. بالا پایین شدن زاویه گوشی و اینم که چرخیدنش. حالا چرخیدن آدم از اینجا هم میتونه کنترل بکنه و با قسمت تلسکوپیش هم که اصلا کاری انجام ندادیم. خب میخواستم این ویدیو احیا شدن منوپد براتون بگیرم. امیدوارم که خوشتون بیاد. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.